سلام، مژده هستم و توی این ویدیو میخوام بهتون یاد بدم که کاتالوگ چیه و چجوری باید ازش استفاده بکنید. تمام شرکت هایی که رنگ مو تولید میکنن برای اون رنگ هایی که تولید کردن یه کاتالوگی دارن که به این صورت رنگ هاشون نشون میده. ولی ما چجوری میتونیم از این استفاده بکنیم؟ امروز میخوایم توی این ویدیو یاد بگیریم. تمام رنگ ها وقتی تو کاتالوگ میبینید یه شماره هایی پایینشه. ببینید حالا این کاتالوگ استثنا 2 رو نداره. 3 4 5 6 7 8 9 و 10. این 1 تا 10 که توی کاتالوگ میبینید و قبل از ممیز هستش داره تیرگی و روشنی رنگ موی شما رو نشون میده و هرچی این عدد کوچیک‌تر باشه رنگتون تیره تر هست. یه ممیز داریم و سمت راست ممیز یه عدد هست. این عدد نشون دهنده توناژ رنگ موی ما هست. ما توناژهای متفاوتی داریم، طبیعی داریم، دودی داریم، طلایی داریم، زیتونی داریم و تمام این توناژ رو شما با این عدد بعد از ممیز میتونید تشخیص بدید. اولین سری که تو همه کاتالوگ‌ها وجود داره سری طبیعی هست. سری طبیعی با 0 نمایش داده میشه. فقط دقت کنید این که اسمش طبیعی معنیش نیست که اگه بزنید روی موهاتون رنگش طبیعی میشه. استفاده از کاتالوگ پیچیده‌تر از این حرف هست. فعلا توی این مرحله ما داریم آشنا میشیم که چجوری کاتالوگ رو بخونیم. پس میشه 1 0 تیره ترین رنگ طبیعی که وجود داره و به مرور روشن میشه. 4 0 5 0 6 0 و تا 10 0. معمولا یه سری کاتالوگ‌ها تا 11 و 12 رو هم دارن. حالا اگه این داشته باشه بهتون نشون میده. دسته بعدی دسته دودی ها هست. دودی ها توی این کاتالوگ از 5 داره. ببینید دودی ها رو با 1 نشون میدیم. علامت عدد مخصوص رنگ های دودی 1 هست. پس اگر روی یک کاتالوگی روی یک رنگ دیدید ممیز 1 داره بدونید که دودی هست و خب 5 1 تیره ترین رنگ دودی معمولا 4 1 یا 3 1 هم توی بعضی از کاتالوگ ها وجود داره تا 10 1 و ممکنه 11 1 و 12 1 هم وجود داشته باشه. گروه بعدی گروه طلایی هست. ببینید با ممیز 3 نشون داده میشه. گروه های طلایی عددی که نشون دهنده اون گروه 3 هست و هرچی که میبینید از 4 هست تا 9 که ممکنه حالا روشن‌ترش هم وجود داشته باشه. پس هر جا که 3 دیدید بدونید که طلایی. اگر اون کاتالوگ استاندارد باشه 3 باید نشون دهنده طلایی یا گلد باشه. دسته بعدی دسته گروه شکلاتی. شکلاتی یا نسکافه رو ما با 7 نشون میدیم. ببینید داره با 7 نشون میده. این 5 6 7 8 9 تیرگی و روشنیشه، پایه رنگ موه و اون 7 که دارید میبینید نشون میده که چه توناژی داره. گروه بعدی که باید راجبش صحبت کنیم 4 هست. ببینید ممیز 4. این 4 قبل که پایش رو نشون میده، 4 بعد از ممیز نشون میده که این رنگ مسی هست. مسی ها رو ما با شماره 4 نشون میدیم. یعنی هر جا دیدین که رنگی ممیز 4 داره بدونید که حتما توناژ مسی توی اون داره. خب رنگ بعدی که باید با هم راجبش صحبت بکنیم ممیز 6. 6 همیشه نشون دهنده قرمزه. یعنی شما هر جای ممیز 6 ببینید بعد از ممیز، قبل از ممیز که همه داره در واقع توناژ تیرگی روشنیشو نشون میده. بعد از ممیزه که توناژ نشون میده و بعد از ممیز اگه 6 داشته باشین اون رنگ توش قرمزی داره. ببینید این 6 یعنی 6 قرمز، پایش تیرگی 6 و توناژش 6 هستش. توناژش قرمز هستش.
حالا یکم میرم عقب‌تر. آها ببینید اینجوری کامل نشون داده میشه. ببینید قرمزه. دسته بعدی که باید راجبش صحبت بکنیم توی این کاتالوگ، ببینید یه سری رنگ ها هست که ترکیبیه، یعنی ترکیبی از این رنگ هایی که بهتون گفتم: دودی، زیتونی، طلایی، شکلاتی، مسی و قرمز. ببینید مثلا اینجا زده 10/13. این ترکیبی از دودی و طلاییه. و مثلا اینجا زده 4/26. یعنی این رنگ ترکیبی از بنفش و قرمزه. و وقتی که مثل این 2 عدد بعد از ممیز هست و عین هم هست، یعنی همون توناژ رو داره به صورت خیلی قوی تر. یعنی این دیگه یه 6 خیلی قرمزه. خب با کاتالوگ آشنا شدیم، یاد گرفتیم که چجوری بفهمید که چه رنگی هست و توی کاتالوگ انتخاب بکنید. نکته خیلی خیلی مهمی که در مورد کاتالوگ وجود داره اینه که اصلا رنگی که توی کاتالوگ هست قرار نیست روی موی شما در بیاد. رنگ کردن مو یک کار بسیار بسیار پیچیده هست و اینجوری نیستش که شما بیاین مثلا برین بگین من این رنگو دوست دارم، این رنگو بگیرید بزنین و این در بیاد. به هیچ عنوان این اتفاق نمیفته. امیدوارم که آموزش براتون مفید باشه. دوستتون دارم. خداحافظ.